امشب در 24 دونالد ترامپ در انتقاد شدید از زلنسکی گفته او کمدین دیکتاتوره که پای آمریکا رو به جنگ باز کرده. پوتین میگه برای مذاکرات صلح با اوکراین نیازی به میانجی نداره. اعلام آمادگی حماس برای آزاد کردن همزمان همه گروگان‌ها در مرحله دوم آتش‌بس. سخنگوی این گروه گفته شرط این آزادی آتش‌بس دائمی و خروج کامل ارتش اسرائیل از نوار غزه است. گزارش نیویورک تایمز از بحران انرژی در ایران. دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا این گزارش رو با نقل قول این گونه است که رژیم‌ها سقوط می‌کنند بازنشر کرده. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رئیس جمهوری آمریکا با انتقاد شدید از ولادیمیر زلنسکی همتای اوکراینیش او رو کمدین موفق و دیکتاتوری بدون انتخابات خونده. دونالد ترامپ گفته زلنسکی باید سریعتر عمل کنه وگرنه کشوری برای او باقی نمیمونه. این در حالیه که پیشتر رئیس جمهوری روسیه گفته بود مذاکرات صلح با اوکراین نیاز به میانجی نداره. پوتین گفته هدف از دیدار وزرای خارجه آمریکا و روسیه در عربستان سعودی برای آغاز مذاکرات صلح اوکراین افزایش اعتماد بوده. پوتین با اشاره به گفتگوی تلفنیش با رئیس جمهوری آمریکا هم گفته که از دیدار با ترامپ استقبال میکنه اما هنوز آماده نیست بگه چه زمانی میتونه با او دیدار کنه. همزمان رئیس جمهوری اوکراین در واکنش به سخنان دونالد ترامپ درباره خودش و جنگ این کشور با روسیه گفته رئیس جمهوری آمریکا در حباب اطلاعات نادرست گرفتار شده. خبرنگارمون سمیرا قرایی از وزارت خارجه با ما. سمیرا، هنوز مذاکرات رسمی شروع نشده، تنش بالا گرفته بین اوکراین و آمریکا و این شرایط خوبی طبیعتا نمیتونه باشه برای آقای زلنسکی. همینطور فرداد، ما اساساً هم نمیدونیم مذاکرات رسمی کی آغاز خواهد شد، چه سر و شکلی خواهد داشت. آنچه که روز سه‌شنبه در ریاض اتفاق افتاد قرار بود مقدماتی باشه برای مذاکرات بیشتر و توجه دو کشور روسیه و آمریکا بیشتر برای بهبود روابط خودشون بود که در این 4 سالی که آقای بایدن سر کار بود این روابط به شکل تاریخی تیره و تار شد. اتفاقات مهمی که در این 24 ساعت افتاده حقیقتا یک مقدار توصیفش سخت است. آقای ترامپ روز گذشته در فلوریدا اعلام کرد که آقای زلنسکی محبوبیت بسیار کمی داره، باید انتخابات برگزار بکنند و بعد گفتش که این اوکراینی ها ناراحتند که چرا یک صندلی پای میز مذاکره ندارند. اینها صندلی داشتند، 3 سال این صندلی در اختیارشون بود، کاری نکردند و نباید شروع میکردند. این صحبت های آقای ترامپ بسیار واکنش داشت در رسانه‌های ایالات متحده که این قلب حقیقت هست، این تحریف واقعیت است و این اوکراین نبوده که این جنگ رو شروع کرده. در رسانه ها واکنش داشت و از سمت خود زلنسکی هم واکنش هایی داشت که گفت آقای ترامپ ظاهرا اخبارش رو از روسیه میگیره، اینها ضد اطلاعات هست. اون چیزی که من از تیم ترامپ انتظار دارم واقعیت و حقیقت بیشتر هست. همه اینها روز گذشته تمام شد و خب ما فکر کردیم که فردا روز دیگریه و با یک مجموعه خبرهای دیگری راجع به روسیه و اوکراین و این تنش‌هایی که ایجاد شده شروع خواهیم کرد که آقای ترامپ آمد در تروس باز جملات تندتر و به شدت پرتنشتری در قیاس با روز گذشته نوشت که آقای زلنسکی دیکتاتوریه که از صندوق انتخابات هم بیرون نیامده. این اشاره است به عدم برگزاری انتخابات در اوکراین. در سال 2019 آقای زلنسکی انتخاب شد، 5 سال باید رئیس جمهور میماند و در سال 2024 باید باز انتخابات برگزار میشد. اما از اونجایی که این کشور درگیر جنگ هست و در شرایط حکومت نظامی است این انتخابات برگزار نشده. آقای پوتین میگه که زلنسکی کسیه که مشروعیت نداره چون انتخاباتی در سال 2024 برگزار نکرده. حالا همون حرف رو آقای ترامپ داره میزنه و میگه که آقای زلنسکی محبوبیتی نداره، آقای زلنسکی دیکتاتوره و بدون انتخابات هم هست که بر اوکراین داره حکمرانی میکنه. جلوتر نوشته که زلنسکی تونسته بایدن رو مثل موم در دست خودش بگیره، پای آمریکا رو بکشه در جنگی که پیروزی نداشته. 350 میلیارد دلار هم از آمریکا به جیب زده بابت این جنگ که باز از سمت آقای زلنسکی این صحبت رو قبلتر هم آقای ترامپ کرده بود. امروز باز این سوء استفاده از جنگ توسط زلنسکی و اوکراین رو ادامه داده. این صحبت ها رو زلنسکی میگه کلیت این جنگ 300 میلیارد دلار هزینه داشته، 200 میلیارد دلارش از سمت اروپا و آمریکا آمده. نگاه بکنیم ببینیم اعداد ارقامی که آمریکایی‌ها دارند منتشر میکنند و نه الان در تمام این مدت
هر بار که کنگره ایالات متحده یا رئیس جمهور یک مقدار پول، یک فاندی رو، یک حمایت مالی رو برای اوکراین آزاد کرده، اینها همه ثبت شده. 119 میلیارد دلار آمریکا از زمان حمله روسیه به اوکراین کمک کرده، در قالب کمک‌های مختلف، همش هم نظامی نبوده و باقیش که 81 میلیارد دلاری داره از اروپا به اوکراین میرسه و عددی که آقای ترامپ داره اعلام میکنه عدد درستی نیست. آقای زلنسکی داره اینها رو بیان میکنه. الان فرستاده آقای ترامپ در کیف است، آقای کلاگ، تا بیشتر صحبت بکنه، بشنوه که اوکراینی ها چه میگن، حرفای زلنسکی رو به آقای ترامپ منتقل بکنه. باید ببینیم که ادامه این تنش‌ها به کجا میرسه. پوتین که بسیار خوشحال است و میگه این اولین باره در این سالهای اخیر که انقدر طرف غربی با آغوش باز و دوستانه از ما حمایت کرده، با ما صحبت کرده، بدون اینکه بخواد آنچه در گذشته اتفاق افتاده رو محکوم بکنه. ممنونم از تو. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا. نیکیتا اسماگین، روزنامه‌نگار و کارشناس امور بین‌الملل از باکو، و آرام حسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند با ما هستن. با آقای اسماگین شروع می‌کنم. باورش یکم سخت، اینطور نیست ایالات متحده که اینقدر تمام قد پشت اوکراین بوده، این چنین خصمانه الان رئیس جمهورش در مورد همتای اوکراینیش در آستانه مذاکراتی که دست کم ایالات متحده باید درش بی‌طرف باشه صحبت می‌کنه؟ این میشه گفت که منطقی است، چون ما میبینیم که اول ترامپ یعنی هیچ اهمیتی به اوکراین نمیده و این از اول مشخص بوده که اوکراین برای او مهم نیست. اما به غیر از این ما میبینیم که روابط شخصی برای ترامپ خیلی مهم است و در زمان انتخابات، قبل از انتخابات، زلنسکی نشان داده که او طرفدار بایدن بوده. پس فکر میکنم که این نه فقط یعنی نظر ترامپ یعنی از چیزی که به نفع امریکا است به نظر او، اما همچنان چیزی که نشان میده نظر شخصی او. پس فکر میکنم که فعلا وضعیت اینجوری است که امریکا با ترامپ اینجوری است که اهمیت به اوکراین نمیده و گفتم که اینجا هم دلیل شخصی است، هم دلیل سیاسی. آقای حسامی، موضوع فقط اوکراین هم نیست. این متحدان اروپایی ایالات متحده چطور دارن رو نگاه میکنن؟ اگر شما الان در استونی باشید، در لتونی باشید، در لهستان باشید و ببینید که ایالات متحده این چنین از کشوری که برای چند سال گذشته، 3 سال گذشته تمام قد در مقابل روسیه ازش حمایت کرده، الان با چنین الفاظی از اون یاد میکنه، چه حسی میگیرید در مورد ناتو، در مورد حمایتی که میتونید از واشنگتن روش حساب بکنید؟ بله، خب اینم پرسش خوبیه. همونجور که میدونید و الان گفتید، مسئله فقط اوکراین نیست. اولا چه پیامی به دنیای آزاد یا دنیای دموکراسی خواه و مخصوصا در شرق اروپا میفرسته، چه پیامی به غرب اروپا میفرسته وقتی متحدین پرپاقرص آمریکا در واقع از همین مذاکرات هم محرومن. یعنی در حقیقت شما نه اتحادیه اروپا، نه سازمان ملل، نه حالا کشورهای بازیگر اصلی در اروپا رو به این نشست دعوت میکنید. حتی اوکراین هم جزء این مذاکرات نیست. یعنی در واقع یک پیامی پرزیدنت ترامپ داره به تمام دنیا میفرسته که مسئله اون تکروی یا یونیلترالیزم، یک جانبه تکروی کردن رو داره جا میداره که ما قدرت داریم. قدرت آمریکا این است که میتونه این کار انجام بده. شما چه باشید چه نباشید ما این کار رو میکنیم و کردیت و اعتبار آمریکا رو در گرو میذاریم که این کار رو انجام بده و من این کار رو میتونم انجام بدم. بعد عواقب بعدیش که وقتی که در واقع زلنسکی گفت که اطلاعاتی که شما دارید در واقع نادرسته، بر اساس اطلاعات نادرست دارید قضاوت میکنید، خب به هر حال واکنش پرزیدنت ترامپ رو هم دیدید که تو مثلا دیکتاتوری و بعد مسئله شخصی شد که این روش آقای ترامپ هم هست. اگر شما اینو به عنوان یک نگوشیتینگ تاکتیک، یعنی تاکتیک های مذاکره نگاه کنید، یه بحثیه. اما اگر این رو ببرید به جایی که بازیگرانی که حالا یا بایستی تعهد بدن یا تعهدشون رو زیاد و کم کنن بازیگرانی بجز آمریکا باشن، خب اونا رو هم شما دارید به حاشیه میبرید و فکر نمی کنم صلح در
منطقه یعنی در اروپا و اروپای شرقی بدون کمک ناتو و نیروهایی که بازیگرانی که هم دارن تا امروز پول دادن، هم کمک نظامی کردن، هم کمک‌های امنیتی و اطلاعاتی کردن امکان پذیر باشه. اما به هر حال اینجا هستیم. یه نکته دیگه هم شما اشاره کردید خیلی مهمه و اون مسئله در واقع چشماندازی که از سیاست خارجی آمریکا این حرکات نشون میده. زمان رونالد ریگان که خب پرزیدنت خیلی محبوب آمریکا است، هم از طرف جمهوری‌خواه هم دموکرات‌ها، این مسئله‌ای که فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی و مسئله دموکراسی و دموکراتیزیشن و جلوگیری از نفوذ اتحاد جماهیر شوروی بسیار مهم شد و به نتیجه رسید. الان مثل که آقای ترامپ اون مسئله might makes right، یعنی قانون جنگل، قدرت الان دست روسیه است، شما چرا اصلا جنگو شروع کردید؟ در واقع اصلا بکنم سمیرا واژه تحریف رو به کار برد. این در حقیقت فریمینگ ایشیو، ویترین سازی است که کاملا غلط و اشتباه است، ولی به هر حال الان به اینجا رسیدیم. یعنی اونی که قدرت داره توحش قانون جنگل قرار حکمرانی کنه و این است که آقای ترامپ طرف روسیه رو در حقیقت اینجا دارن میگیرن که شما اصلا باعث این به اینجا نمیرسید. یه مسئله دیگر هم من بگم. آقای اسپاگی بفرمایید. ببخشید، آمریکا منافع خودش رو در نظر میگیره وارد این جنگ ها میشه. درست دموکراتیزیشن مهمه، مردم اوکراین مهمن، ولی مسئله جلوگیری از نفوذی که ممکنه استالینیزم رو در روسیه دوباره احیا کنه برای آمریکا خیلی مهمه. بنابراین این خرجایی هم که میبینید فقط عامل منفعه نیست، فقط همت عالی نیست، منافعش ملی آمریکا هم زینفع آمریکا. آقای اسماگین، آقای زلنسکی نشون داده که خب در جریان این جنگ خیلی مقاومت از خودش نشون داده، علیرغم خب کمک‌های سخاوتمندانه ایالات متحده آمریکا و طرف‌های اروپایی. اگر واقعا این امتیازدهی‌ها به مسکو از سمت آمریکا زیاد باشه یا تحقیرهای این چنینی از سمت آقای ترامپ علیه او بالا بره، چقدر این خطر وجود داره که اصلا مذاکرات به نتیجه نرسه و اوکراین احتمالاً با حمایت‌های محدودتر غربی‌ها به خصوص در اروپا به جنگ ادامه بده؟ اول ما الان می‌بینیم که فعلا فقط دو تا طرف مذاکرات داریم، روسیه و آمریکا و اونا با یک دیگه، یعنی ترامپ با پوتین نظرشون فکر می‌کنم تا یه مقدار یکی است. یعنی هر دو تا اهمیتی به اوکراین نمیدن، هر دو تا دوست ندارند اوکراین بخش اون مذاکرات بشه و اونا دوست دارند یعنی همه چیز حل کنند بدون اوکراین. البته که اوکراین ضد این وضعیت هست، اما ما میفهمیم که در واقع اوکراین فعلا در وضعیت خوبی نیست. یعنی ما میتونیم بگیم که یه سال پیش و به خصوص 2 سال پیش وضعیت خیلی بیشتر به نفع اوکراین بوده. الان روسیه کم کم برنده میشوند. البته این یعنی گرفتن سرزمین جدید چندان سریع نیست، یواش است، اما به هر حال کم کم روسیه برنده میشود و خیلی خط تو روسیه خط میگن که ما هیچ نیازی به مذاکرات نداریم و ما میتونیم خودمون برنده بشیم و اینجوری. اما به هر حال این یعنی ادامه جنگ یه چیزی سختیه برای روسیه، برای اقتصاد روسیه و حداقل روسیه دنبال یه آتش بسی هست، حداقل دنبال یه نمیدونم استراحت کوتاه هست و احتمالش هست که مثلا اگر مذاکرات به نتیجه نرسند یعنی ادامه بشه. اما من فکر میکنم که احتمال خیلی بیشتر است که ما به یک نتیجه برسیم، اما این نتیجه کوتاه مدت بشه. چون اگر مثلا روسیه یعنی نمیگیره همه چیز که دوست داره بگیره، اگر همه درخواست‌ها را روسیه یعنی تو مذاکرات به نتیجه نمیرسند، مثل به رسمیت شناختن اون سرزمین هایی که روسیه گرفته یعنی برای روسیه و موضوع ناتو و موضوع برداشت تحریم ها، اگر فقط بخش از یعنی چند تا از این درخواست ها میتونند چیز کنند
به دستشون بگیرن. فکر میکنم که احتمال خیلی زیاد است که ما به یه نمیدونم آتش بسی برسیم و بعداً جنگ ادامه بشه. پس این فکر میکنم که خیلی احتمالش خیلی زیاد است. و دوم که مهم است، فکر میکنم که خیلی مهم است که ما نمیفهمیم تو ذهن پوتین چی است، چون مشخصه که این جنگ فقط یعنی شروع شد چون که پوتین دستور داد. یعنی اغلب نخبگان روسیه ضد این جنگ بودند. میشه گفت که تقریبا همه نخبگان روسیه، یعنی هم دولت روسیه هم همه ضد این جنگ بودند. پس و پوتین خودش یه تصویر خود داره از روابط بین المللی، از نفع خودش در روابط بین المللی و خیلی دوست داره تو کتاب تاریخی بمونه و بنابراین یعنی ما میشه گفت که نمیفهمیم چی بشه بعد از اون مذاکرات. یه بار دیگه میخوام تکرار کنم که به نظرم احتمالش خیلی زیاد که ما به این نتیجه برسیم تو این مذاکرات، اما چقدر طولانی مدت بشه نمیدونیم فعلا. آقای حسامی، آیا ممکنه شروع تغییر فضا، تغییر پارادایم عمده اتحادهای امنیتی غربی باشه؟ بالاخره میدونیم که تمرکز ایالات متحده آمریکا داره میره رو منطقه اقیانوس آرام، به خصوص رقیب اصلیش چین. آیا این ممکنه شروع فصلی باشه که آمریکا به اروپایی‌ها بگه خیلی خوب شما خودتون مراقب وضعیت امنیتی خودتون باشید، پیمان آتلانتیک شمالی هم که بالای مدار رأس السرطان و شمال آتلانتیک رو، شمال اقیانوس اطلس رو فقط پوشش میده، در اقیانوس آرام قرار نیست شما به ما کمکی بکنید، بنابراین ما میریم به سمت دغدغه‌های خودمون در اقیانوس آرام. پرسش جالبیه. من مطمئنم که بعضیا ممکنه بر همین باور باشن، اما همونجور که میدونید بعد از جنگ جهانی دوم آمریکا باعث و بانی بسیاری از این سازمان‌هایی شد که در واقع الان یک قدرت امنیتی نظامی اقتصادی هستند و این به اصطلاح توانایی مالی و امنیتی و اطلاعاتی آمریکاست که باعث شده یک صلح نسبتاً پایداری در اروپا به وجود بیاد. تا قبل از این حمله کشوری به کشور دیگه حمله نکرده بود. یعنی شما در اروپا از 1945 کشوری ندارید که به یک کشور دیگه حمله کرده باشه به جز روسیه که الان میبینید حمله کرده. ولی بله جنگ داخلی بوده، بوسنیا رو دیدیم، اما این خودش یه چیز جدیدیه. حالا اتحادیه اروپا به عنوان یک قطبی، اگر دنیا حتی داره طرف مالتی پولار میره، چند قطبی شدن میره، بالاخره اتحادیه اروپا یک قدرتی است. حالا شما سازمان ملل هم که کنار بذارید، درسته چین هم بازیگره، اما من فکر نمی کنم این اتحادیه ها، این سازمان هایی که یک شبه به وجود نیامدن یک شبه هم از بین نمیرن و در حقیقت یکی از مسائلی که پوتین داشت با اوکراین همین مسئله این است که پولند، لهستان و احتمال به اصطلاح ورود اوکراین به ناتو قوی تر بشه. کسی بیشتر از تنها کسی که ممکنه این رو خیلی دوست داشته باشه که اتفاق بیفته چین و روسیه خواهند بود، تنها کشورهایی که ناتو از بین بره. ولی ممکنه این در حقیقت باز نگوشیدینگ تاکتیک باشه که مسئولیت مالی ناتو رو کشورهای متحد قبول کنن. ولی من فکر کنم در خود ادمنستریشن پرزیدنت ترامپ هم این دیبیت و این بحث و گفتگو باشه که بایستی چیکار کرد. ضعیف کردن اینا به نفع کی تموم میشه؟ و من فکر کنم جواب ساده‌ای در این مقطع زمانی یادتون باشه که هنوز 30 روز نشده، در حقیقت هنوز 30 روز نشده از پرزیدنت جدید در ایناگوریشن سوگند خوری پرزیدنت ترامپ. بنابراین ما اول راهیم. ممنونم از هر دوی شما. نیکیتا اسماگین، روزنامه‌نگار کارشناس امور بین الملل از باکو، و آرام اسلامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند.
یک مقام ارشد حماس به خبرگزاری فرانسه گفته این گروه آماده است همه گروگان‌های باقی مونده رو در مرحله دوم آتش‌بس آزاد کنه. مشاور رسانه‌ای گروه حماس گفته میانجی‌ها از این پیشنهاد مطلع شدند. حماس جزئیاتی درباره تعداد گروگان‌های فعلی باقی مونده ارائه نکرده. از شروع آتش‌بس حدود یک ماه پیش تا به حال 19 گروگان اسرائیلی در ازای آزادی بیش از 1100 زندانی فلسطینی مبادله شدند. پیشنهاد حماس در حالی که مقامات آمریکایی چهارشنبه اعلام کردند واشنگتن تامین مالی نیروهای امنیتی تشکیلات خودگردان فلسطینی رو به عنوان بخشی از تعلیق گسترده‌تر کمک‌های خارجی متوقف کرده. واشنگتن پست با نشر این خبر نوشته که این اقدام در حالی صورت گرفته که تشکیلات خودگردان با چالش‌هایی در حفظ امنیت کرانه باختری و آماده‌سازی برای نقش احتمالیش در اداره نوار غزه مواجهه. اردوان روزبه همکارم از واشنگتن دی سی با ما. اردوان، چه بیشتر می‌دونیم در مورد این پیشنهاد حماس؟ واقعیت همین هستش که هنوز همه چیز نه برای اسرائیل و نه برای آمریکا به طور مشخص و شفاف روشن نیستش. از طرفی ما میدونیم که آقای بنیامین نتانیاهو از سوی خانواده‌های گروگان‌ها تحت فشار زیادی است به دلیل اینکه دور دوم مذاکرات قرار بوده در ماه فوریه انجام بشه که هنوز این اتفاق نیفتاده. فشارها در تل‌آویو و اعتراضات رو در یک طرف داریم، اما در طرف دیگه بس بر سر این هستش که از کم 51 گروگان باید باقی مونده باشه. به گفته ارتش اسرائیل دست کم 35 تا از اونها کشته شدن. به این معنا که اگر فرض کنیم حماس پیشنهادی در ارتباط با آزادی کامل، یعنی خروج کامل اسرائیل از خاک غزه بده در قبال آزادی گروگان‌ها، دست کم ما میدونیم در روز پنجشنبه 4 جنازه از گروگان‌ها به خاک اسرائیل برمیگردن و 6 گروگان زنده روز شنبه آزاد خواهند شد. مطمئن نباید باشیم که واقعا چه تعداد باقی مانده وجود داره برای این معامله. اما از طرف دیگه اسرائیل به هیچ وجه حاضر نیستش که در هیچ نوع توافقی قرار بگیره که بخواد به طور کامل کنترل نظامی منطقه غزه رو ترک بکنه. در همین حاله که ما میدونیم پیشنهاد آقای ترامپ در ارتباط با گرفتن خاک غزه که در ماه ژانویه مطرح شد خودش در عمل یک جنجال دوم رو به پا کرد که اینها در کنار هم داره اتفاق میفته. دولت‌های عربی درست در همین شرایط در تلاش هستن که جلوی درگیری‌های بیشتر و تشدید درگیری‌ها رو بگیرن. اونها امروز اعلام کردن که دست کم 5 کشور عربی یعنی اردن، مصر، عربستان سعودی، امارات متحده عربی و قطر توافق کردن که یه طرح اولیه رو برای اداره غزه بدن. در چنین شرایطی هستش که اونا دارن میگن در طول یک پروژه در مرحله اول در 3 سال اول در یک پروژه 20 بیلیون دلاری اونها به بازسازی غزه خواهند پرداخت و البته مردم خاک غزه رو ترک نکنن. این صحبتی هست که روز گذشته مارکو روبیو با رئیس دولت امارات متحده عربی داشته و در این صحبت رئیس دولت امارات متحده تاکید کرده که به هیچ وجه موافق خروج از منطقه نیستن. حالا مشکل بزرگی هستش که اگر حماس فرض کنیم به تعهدش هم بخواد عمل بکنه، روشن نیستش که اداره غزه به چه ترتیب خواهد بود، به دلیل اینکه تشکیلات خودگردان فلسطینی پیشنهاد میکنه که اونها اداره بکنن، اما دولت‌های عربی معتقد هستن که اصلا ضرورتی وجود نداره که بخواد تشکیلات خودگردان اداره اونجا رو انجام بده و طرحی در روز 4 مارس قرار هستش در نشست سران عرب مطرح بشه اسمی از دولت خودگردان آورده نشده توش. پس در این وسط میتونیم بگیم وضعیت هنوز مناقشه آمیزه به دلیل اینکه وضعیت غزه روشن نیست، پیشنهاد حماس روشن نیستش که دقیقاً در کجا خواهد بود و چه تعداد گروگان باقی مونده. دولت آمریکا معتقد هستش هیچ نوع جنگی نباید اتفاق بیفته. از طرف دیگه مشخصا معلوم نیستش که این پیشنهاد فوری دولت‌های عربی بودجهش از کجا قرار تامین بشه و این ارتش عربی قرار هستش که چجوری منطقه رو اداره بکنه. ممنونم از تو. اردوان روزبه همکارم از واشنگتن دی سی با ما. بن سبتی پژوهشگر ایران و اسرائیل از تل‌آویو و شهیر شهید ثالث تحلیلگر مسائل ایران و روابط بین‌الملل از کلگری به ما پیوستن. آقای سبتی، چقدر چشتون آب میخوره از اینکه این تبادل گروگان‌ها به نتیجه برسه؟ سلام به شما و بینندگان. ببینید در 2-3 روز آینده که این 2 مرحله باید انجام بشه، خب حماس میشه گفت همیشه و معمولاً پای حرف خودشون میستن، چون این یک رفتار تروریستی هست که میخوان از یک طرف
مثلا گروگانها رو بگیرن، از یک طرف یک چهره رحمانی از خودشون نشون بدن و مثلا فردا اون 4 جسد رو که اون خانواده، اون خانم با 2 بچه نوزاد که در اونها هستن به اضافه 1 نفر دیگه و واقعا اون تبدیل شد به سمبل گروگانها، اونها رو آزاد میکنن. روز شنبه 6 نفر زنده رو آزاد میکنن. این برای حماس یک مقدار چهره رحمانی شاید به وجود میاره بعد از اون فاجعه‌ای که به بار آورد. شاید اونها اینجور تصور میکنن، اما در دراز مدت اینها میخوان این قضیه رو ببندن و فیصله بدن و در واقع مرحله دوم رو هم فوری انجام بدن. حالا چقدر از گروگانها رو پس بدن اون دیگه واقعا مشکوک هست و معلوم نیست، ولی میخوان در واقع یک حیله‌ای بزنن. این نیست که حماس مثلا واقعا حسن نیت میکنه و میخواد زودتر کارها رو انجام بده. اونها حتی حاضر نیستن لیست گروگانها رو، زنده ها و مرده ها رو بدن به اسرائیل. هر دفعه فقط قطره چکانی، 3 نفر این طرف 4 نفر اون طرف، اینها رو به اسرائیل میدن و با اینکه اسرائیل اطلاعات بسیاری داره از وضع اونها، ولی خب چون اثبات کافی نیست نمیتونن برن به خانواده ها بگن که اون شخص شما مثلا مرده است یا زنده است یا تکلیف چه خواهد بود. حتی حماس همچین حسن نیتی نشون نمیده، بلکه میخواد اون مرحله دوم رو زودتر انجام بده، یکی بکنه با مرحله اول، برای اینکه سربازای اسرائیل، ارتش اسرائیل هر چه زودتر خاک اونها رو ترک کنن، اینها برگردن به بازسازی تونل هاشون، مقره های نظامیشون. ما شنیدیم در 1-2 روز پیش حتی تونستن یک تونل رو دوباره بازسازی کنن در حین جنگ. اونها به فکر بازسازی غزه نیستن، به فکر آینده مردم غزه نیستن، فقط میخوان دوباره برگردن به سلطه کامل و دوباره اون مواد تخریبی و اون مکانهای مخرب رو دوباره بازسازی کنن. پس در واقع این 2 چهره مختلف حماس هست که ما رو نباید به اشتباه بندازه. آقای شاهد ثالث، خب حماس ضربه بسیار سنگینی در این 1 سال و خورده گذشته خورده. در بهترین حالت واقعا امید اونها به چه است؟ چه تصویری از خودشون فکر میکنید دارن بعد از آتش بس کامل؟ من فکر میکنم با این خبری که سکای نیوز و الجزیره دادن که حالا به هر صورت الجزیره مرتبط هستش با حکومت قطر، که حاضر هستن اداره غزه رو به دست تشکیلات خودگردان بدن، به نظر من یک عقب نشینی، اگر این خبر صحت داشته باشه که من فکر نمی کنم نداشته باشه، یک عقب نشینی خیلی خیلی جدی است. این که شما میپرسین که چی تو ذهنشون هست، به نظر من به این نتیجه رسیدن که ادامه این وضعیت جز این که کشتار پشت کشتار باشه و به هر صورت الان یه سری نظرسنجی‌هایی که شده نشون میده که محبوبیت اینها در داخل غزه پایین اومده، خودشون هم با مسئله مواجه هستن. از طرف دیگه به نظر من اون طرف قضیه هم ما باید نگاه بکنیم، مسئله اسرائیل هم باید نگاه کنیم. هر کسی که 4 تا کتاب در مورد روابط بین الملل و جنگ‌های نامتقارن خونده باشه میدونه، یعنی من از روز اول هم تو مصاحبه هم با شما، هم تو نوشتم تو توییتر گفتم غیر ممکنه که در این شرایط با این جنگ نامتقارن، به خصوص در خیابان‌های شلوغ که یک سرفصل است، وقتی که اون نیروی ضعیفتر یه پایگاه مردمی و توده‌ای هم داره، یه نیروی منظم بتونه اون رو از بین ببره، یه همچین چیزی غیر ممکنه. بنابراین از روز اول این حرف که تمام اعضای حماس مرده های متحرک هستن، این صحبت ها از هم، گزارش رویترز میگه بین 10 تا 15 هزار نفر اضافه تر عضو گرفتن از 7 اکتبر و به نظر من از بین بردن حماس توی این شرایط در غزه جز یک رویا چیز دیگه ای نیست، غیر ممکنه. و اینکه حماس اگر فکر کنه میتونه 2 مرتبه اونجا برگرده و قدرت رو به دست بگیره، اون هم یه حرف رویایی هستش، هیچ پشتوانه و پشتیبانی نداره، نه بین المللی نه بین کشورهای عربی. اگر بخوان اونجا رو بازسازی بکنن به پول قطر، عربستان، امارات احتیاج دارن، این پول تضمینش این هست که حماس باید عقب نشینی بکنه. برای حماس باید ببوسه این قضیه رو بذاره کنار که اونجا بتونه کنترل رو به دست بگیره و این جنگ باید پایان پیدا بکنه. هیچ جنگ به اصطلاح ابدی ما در تاریخ نداریم. منتها مشکل به نظر من کجاست؟ مشکل اینه که آقای نتانیاهو الان تهدید شده توسط این نیروهای اولترا راست
داخل کابینه که کابینه رو ترک میکنن و دولت سقوط میکنه. این یه مشکل عظیمیه براش. راه جلو رفتن ندارن، چون چقدر میخوان اونجا آدم بکشن و بگن که ما حماس رو از بین بردیم. واقعا بی‌نتیجه و راه جلو رفتن نیست، راه عقب نشینی هم به نظر من نیست. مشکلیه برای آقای ناطق. ممنونم از شما. شاعر شهید ثالث، تحلیلگر مسائل ایران، و بن سبتی، پژوهشگر ایران و اسرائیل از تل‌آویو. ایلان ماسک اعلام کرده قصد داره با دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا درباره پیشنهادی برای بازگردوندن بخشی از صرفه‌جوهای دولتی به مالیات دهنده‌ها صحبت کنه. این پیشنهاد اولین بار در شبکه اکس مطرح شده که به دنبال اون آقای ماسک، مدیر عامل تسلا و اسپیس ایکس، نوشته این پیشنهاد رو با رئیس جمهوری بررسی میکنه. بر اساس این پیشنهاد 20% از 2 تریلیون دلار هزینه‌های دولتی مد نظر ماسک، یعنی حدود 400 میلیارد دلار، به صورت چک‌های بازپرداخت مالیاتی بین خانوارهای آمریکایی توزیع میشن که در نتیجه هر خانوار حدود 5000 دلار دریافت میکنه. بریم به کنگره آمریکا، همراه بشیم با خبرنگارمون آرش علایی. اگر واقعا روی عمل هم ببینه چنین طرحی، میتونه خیلی مورد استقبال قرار بگیره توسط خانواده‌های آمریکایی که شانس دوباره جمهوری خواهان رو احتمالاً در انتخابات میان دوره‌ای هم به گمانم بالا میبره. دیگه شما کل گزارش منو گفتی دیگه، دقیقاً همینطور است. به خاطر که شما اگر نگاه کنید طرح از این واقعاً پوپولیستی تر میشه که شما پولی که دولت داشته از مالیات میگرفته از مردم، این پول رو نگیره و به ازاش بگه اون پولایی هم که قبلا گرفتم یه بخشش رو بیاید پس بگیرید. و واقعیت این است که الان ایلان ماسک میرود در بخش‌های مختلف دولت، یک گروهی دارد 6 نفر بهشون میگن 6 جادوگر، در واقع بهشون لقب دادن 6 جادوگر. اینا 6 نفر، حالا اگه نگیم نوجوان، واقعا جوان هستن، یکیشون 19 ساله است، 20 ساله، 21 ساله. اگر برید رزومه این افراد رو بخونید، واقعا کارهای خارق العاده ای انجام دادن در همین سن کمی که دارن، مخصوصا در زمینه استفاده از هوش مصنوعی. چند تاشون، حتی یکیشون هست که چندین جایزه برده است به خاطر کارهای مبتکرانه‌ای که انجام داده است و کارهای خلاقانه‌ای که انجام داده است. این افراد دارن میرن توی بخش‌های مختلف دولت فدرال و فعلا که به طور روزانه همینجوری دارن قراردادهای مختلف رو کنسل میکنن. هزاران هزار کارمند فدرال رو اخراج کردن، هزاران هزار کارمند فدرال دیگر رو کمک میکنن که بازنشستگیشون رو زودتر بگیرن. بعضی از دپارتمان‌ها رو کلاً تعطیل کردن، مثل USAID. معلوم نیست سرنوشتش چه میشود. و الان خب این طرح رو آقای ایلان ماسک ارائه داده است. میگوید به رئیس جمهوری آمریکا گفته است. در دوره اول ترامپ هم آقای ترامپ 2 تا دونه چک فرستاد. اون موقع به عنوان طرح کمکی کووید بود. 2 تا چک به هر خانوار آمریکایی که مالیات داده بود فرستاد که اسم خودش رو هم روی این چک ها گذاشت و بعداً داد آقای بایدن رو در آورد که چرا ترامپ اسم شخصی خودش رو گذاشته است روی این چک ها. ولی طرح از این پوپولیستی تر نمی شود. الان دموکرات ها به شدت شاکی هستند و هر روز اینجا تو کنگره میآیند یه لیست بلند بالای جدیدتر از اون دپارتمان هایی که آقای ماسک بسته است، یا اون پول هایی که داره صرفه جویی میکنه، یا اون قراردادهایی که کنسل کرده است و واقعا عقب موندن. من یه تحلیلی که اینجا شنیدم در مطبوعات آمریکا میگفتن دموکرات ها عادت کردن روی تردمیل با سرعت 2 بدوند، با سرعت 2 و 3 بدوند، ولی آقای ترامپ فعلا عدد رو برده است رو 7 و 8 و میخواد ببرد تا 10. و الان واقعا دموکرات ها جا ماندن، انقدر سریع حرکت میکند ماسک و ترامپ. ضمن اینکه یک گزارشی هم، یک مصاحبه هم دوتاشون انجام دادن با شان هنتی، نمیدونم دیدی یا نه فردا، ولی خود شان هنتی دوست صمیمی آقای ترامپ، یک اگه دیده بودی خیلی شبیه مصاحبه تلویزیونی نبود، شبیه پادکست بود و خیلی دوستانه بود و میگفتن، میخندیدن، جوک میگفتن. یه جورایی خیلی مطبوعات دموکرات سعی کردن در این چند وقت مثلا چپگراها که بین این دوتا رو خراب کنن. اگر ببینید شبکه MSNBC رو میگن پرزیدنت ماسک، نمیدونم میگن آقای ترامپ نفر دوم است، اصلا ماسک تصمیم میگیرنده است. اومدن توی این مصاحبه گفتن اینا نمیتونن بین ما رو به هم بزنن. و الان هم تحلیل بنده این است که ایلان ماسک الان بخشی از این کارهایی رو دارد انجام میدهد که خیلی پاپولار نیست، خیلی محبوب نیست و خودش رو به نوعی سپر بلای ترامپ کرده است. یعنی میرود این
ایجنسی ها رو میبندد، این دپارتمان ها رو میبندد، این قراردادها رو کنسل میکند. اینا اگه اعتراضی هم وجود داشته باشه همه به ماسک فوش میدن الان. و این یک چیزی است که آقای ترامپ خیلی دوست دارد، خیلی عاشقش است. اگه یادتون باشه گلوله زدن به سمت آقای ترامپ، کسی نبود که از ایشون بخواد حمایت کند، بعد سیکرت سرویس ریخت سرش. الان یه جوری ماسک شده از سپر بلای ترامپ، میرود این دپارتمان ها رو میبندد. بیشتر این طرحها فعلا طرحهایی است که زیر دست دموکرات ها بوده است، بودجه‌ای که اونا کنترل میکردن، بنابراین واضح است که بسیار شاکی هستند. اما هنوز مونده است که آقای ماسک برود سراغ اون طرحهایی که در کل آمریکا محبوب است، یا طرحهایی که بین جمهوری خواهان خیلی محبوب است، مثل پنتاگون که از حالا خود پنتاگون میگوید میلیاردها دلار قرارداد پیدا کرده است که میخواهد لغو کند. بنابراین طرح ماسک برای فرستادن اون چک $5,000 به هر خانواده در شرایطی که میگویند 65% مردم آمریکا $400 سیوینگ ندارن توی حساب خودشون، $400 پسنداز ندارن. اگر یک اتفاق اورژانسی بیفته $400 دست خودشون ندارن. برای اون خانواده ها $5,000 فرستادن پول بسیار زیادی است و بخش خیلی عمده ایشون هم آمریکایی‌هایی هستن که فقیر هستن یا طبقه متوسط هستن. باید دید آیا این کار رو میتونن علاوه قانونی انجام بدن یا باید بیان اینجا کنگره اجازه بگیرن. نکته جالبم این هستش که اتفاقا از نهادهای شروع کرده که حمایت از اونها کار دشوارتری است برای دموکرات‌ها. اینطور نیست؟ یعنی یکی از اولین نهادها USAID بود که می‌دونیم خب خیلی کمک‌های خارجی میکنه و خب چاره‌ای برای دموکرات‌ها ایجاد نکرد جز اینکه برن ازش حمایت بکنن و اینطور به نظر می‌رسید که اونها دارن حمایت میکنن از اینکه پول مالیات دهنده آمریکایی بره به کشورهای مثل سودان و زیمبابوه و جاهای دیگر دنیا، در صورتی که اگر مثلا به قول تو با نهادهای محبوب‌تر بین جمهوری‌خواه مثل پنتاگون شروع می‌کردن شاید حجم حملات خیلی بیشتر و سخت‌تر می‌شد. تو همین مصاحبه ماسک و ترامپ با شان هنتی فکر کنم شنیدی آقای ماسک میگوید که توی USAID یه پولهایی پیدا کردن همون موقعی که طالبان داشته سربازای آمریکایی رو تو افغانستان میکشته. USAID پول میدادد برای دفتر طالبان در قطر و به نظر بسیاری از آمریکایی ها وقتی شما میری تو سوشال میدیا میبینید ریاکشن آمریکایی ها رو که نمیدونستن، اصلا میگن این اگر این خیانت نیست دیگه چی است که در حالی که سربازای آمریکایی دارن میجنگن با طالبان کشته میشن شما پول دفتر طالبان در قطر رو میدهید. دموکرات‌ها میگویند اینها خیلی صحنه سازی است و خیلی از این پولا درست خرج شده است و اینا همه متهم میکنن ایلان ماسک رو، میگن یک میلیاردری که انتخاب نشده است داره دولت فدرال رو کنترل میکنه. واقعیت این است که آقای ایلان ماسک اولا به صورت داوطلبانه کار میکنه، تیمش به صورت داوطلبانه کار میکنه، یعنی یک قرون پول از دولت فدرال نمیگیرن و بعد هیچ نفع شخصی آقای ترامپ میگوید ایلان ماسک در این مسئله ندارد. بیشتر این پول ها و این بودجه هایی که داره الان، حالا آقای ترامپ میگوید آقای ماسک میگوید باید قطع بشه، مدت هاست خود دموکرات ها اینجا در کنگره می اومدن میگفتن. الان ویدیوهایی از بیل کلینتون رئیس جمهوری سابق آمریکا میآید یا معاونشون موقع الگور که عین همین حرفای ایلان ماسک رو می اومدن تکرار میکردن، منتها خب اون موقع دموکرات ها کنترل رو در دست داشتن، کاخ سفید کنگره دست دموکرات ها بود، اون موقع حرف دلنشینی بود. ولی الان که آقای ماسک این کار انجام میدهد به شدت برای دموکرات ها دردآور است، به خاطر اینکه این کارهایی بوده است که خیلی خودشون میخواستن انجام بدن اما نمایندهاشون حاضر نشدن انجام بدن و به یک بوروکراسی تن در دادن که الان به قول تو انقدر در آمریکا نامحبوب هست، انقدر آمریکایی ها مشکل دارن با ایده فرستادن پول به کشورهای دیگه، نه فقط به خاطر مسئله مالیش بلکه خیلی از آمریکایی ها مخالفن با بسیاری از این پروژه هایی که انجام می شود در USAID یا مثلا حتی در وزارت خارجه، این که رای دهنده آمریکایی پول بدهد که شما بیایید یک کشور دیگه کالچرش رو عوض کنید. خیلی از آمریکایی ها با این مخالف هستن و الان اگر شما نظرسنجی ها رو نگاه کنید میبینید نتیجه رو. در نظرسنجی ها میبینید ترامپ از همیشه محبوب تر هست و بیشتر فشار و انتقاد در مورد این بودجه هایی که داره قطع میشه روی ایلان ماسک است که به نظر میاد خودش رو سپر بلای ترامپ کرده. ممنونم. آرش علی همکارم در کنگره آمریکا.
نیویورک تایمز در گزارشی نوشته بحران انرژی ایران به نقطه وخیم رسیده چون صنایع مجبور به تعطیلی اند. دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا این گزارش رو که توسط اشلی گرینسبرگ سردبیر ارشد رسانه پارت وایرز با اشاره به این گونه است که رژیم ها سقوط میکنن منتشر شده بود در صفحه شخصیش بازنشر کرده. گزارش میگه اگرچه ایران یکی از بزرگترین ذخایر گاز طبیعی و نفت خام در جهان رو داره، اما خودش در شرایط اضطراری انرژی، درست زمانی که دچار شکست‌های ژئوپلیتیک بزرگی شده. به گفته این گزارش دلایل این بحران سالها تحریم، سوء مدیریت، زیرساخت‌های قدیمی، مصرف بیهوده و حملات هدفمند اسرائیل. نیویورک تایمز نوشته یک عامل کمتر شناخته شده که بحران انرژی رو در سال جاری تشدید کرده، حمله اسرائیل به 2 خط لوله گاز در ایرانه. به گفته یکی از مقامات وزارت نفت در نتیجه دولت بی سر و صدا از ذخایر گاز اضطراری استفاده کرده تا از اختلال در خدمات رسانی به میلیون‌ها نفر جلوگیری کنه که مسئول پزشکیان همون رو تایید کرده. همین گزارش میگه در حالی که هفته‌های پیش بخش‌های مختلفی از شهرهای ایران برای صرفه‌جویی در انرژی عملاً تعطیل شد که باعث خشم مردم ایران و هشدار مدیران صنایع درباره $10 میلیارد زیان شد، رئیس جمهوری ایران نمیتونه راه حلی ارائه بده جز این که بگه متاسفه. آقای خامنه‌ای، این وضعیتیه که برای در واقع مملکت درست کردید. میری پلیس به اضافه 10 برق نداره، میخوای بری دادگاه برق تعطیله. نگاه کنید وضعیت قله‌های پیشرفت و ترقی ما. علی خامنه‌ای در دیدار با امیر قطر با اشاره به اینکه همچنان مسائل مبهم و حل نشده‌ای در روابط دو کشور وجود داره، خواستار بازگردوندن مطالبات جمهوری اسلامی از کره جنوبی به کمک قطر شده. آقای خامنه‌ای گفته اگر او جای قطر بود به فشارهای آمریکا اعتنا نمی‌کرد و مطالبات جمهوری اسلامی رو باز می‌گردوند. رهبر جمهوری اسلامی گفته همچنان انتظار چنین اقدامی رو از قطر داره. خامنه‌ای همینطور گفته تفاوتی میان رؤسای جمهوری آمریکا نمی‌بینه. امیر قطر پیشتر با رئیس جمهوری ایران هم دیدار کرد. مسعود پزشکیان در نشست خبری مشترک با تمیم بن حمد آل ثانی گفته جمهوری اسلامی به تمامیت ارضی و حاکمیت سوریه احترام میذاره. امیر قطر از تهران خواسته تا منازعات منطقه‌ای و جهانی رو با گفتگو و مذاکره حل کنه. از کشورهای منطقه می توانند بر اساس حسن همسایگی، احترام متقابل و تعامل سازنده در جهت حفظ ثبات و امنیت در منطقه گام برداشته و مسیر ایجاد یک مجموعه همکاری مشترک را هموار نمایند. ما به تمامیت ارضی کشور سوریه و حاکمیت اونجا و مشارکت همه مردم سوریه در تعیین سرنوشت خودشون تاکید کردیم. مرداد فرهمند تحلیلگر مسائل خاورمیانه میگه سفیر امیر قطر به ایران در چارچوب موازنه جدید قدرت در خاورمیانه تعریف میشه. در حال حاضر به نظر میرسه که سفر امیر قطر به ایران در چارچوب این موازنه جدید قدرت در خاورمیانه است که درسته که ترکیه و قطر تونستن بر سوریه حاکم بشن و حوزه نفوذشون گسترش پیدا کنه، اما آمریکا، اسرائیل و دیگر کشورهای منطقه مایلند که عربستان این کشوری باشه که بخواد حرف اول رو در منطقه بزنه و روی این محور ترکیه و قطر خیلی حساب نمی‌کنن، خیلی اعتماد به این محور ندارن که بشه به شکل بلند مدت روش حساب کرد و اینجا یک رقابتی شکل میگیره میان عربستان و محورش از سوی و ترکیه و قطر از سوی دیگر و در راستای این یارگیری‌ها و در راستای این که ایران هم الان نیازمنده که یکی از محورهای قدرتمند منطقه بهش کمک بکنه که از این وضعیتی که توش هست خارج بشه، امیر قطر هم پیش گذاشته و در واقع محوری رو نمایندگی میکنه در سفرش به تهران. ممنون که بیننده برنامه 24 امشب بودید. قبل از خداحافظی اجازه بدید کوتاه بریم به تورنتو، فرودگاه بین‌المللی پیرسون، جایی که احتمالاً تصاویر سقوط یا فرود ناموفق یک هواپیمای دلتا رو دیدید که البته خوشبختانه هیچ آسیبی به سرنشینان، هیچ آسیب جدی به سرنشینانش زده نشد. این هواپیما از مینیاپولیس به تورنتو میومد که بعد از فرود به صورت وارونه چرخید و آتش گرفت. همونطور که گفتم تمامی 80 سرنشین و خدمه نجات پیدا کردن، بعضیاشون جراحاتی داشتن اما هیچ کدام با خطر جانی روبرو نیستن. تصاویر زنده رو می‌بینید از بقایای این هواپیما در تورنتو.